کی ماشین جدید خریده اینجوری داره بوق میزنه؟ بابا من خوابم. این صدای سرویسیه که میاد راکش رو کالج ببره. این دختر هر روز دیر میکنه. خدا لعنتش کنه رفت. چی؟ سرویس رفت؟ از دستم نجات پیدا کرد. میخواستم دهنشو سرویس کنم. آخه این درسته همه دارن اینجا زندگی میکنن از بس بغضت مغزم رفت. حالا بازم برمیگرده دیگه نه؟ ساعت چند برمیگرده؟ به نظرم ساعت 2. ساعت 2؟ آره. امروز دهنشو سرویس میکنم. بهش نشون میدم. داداش جان مامان میگه قراره برن مولودی، دیگه کسی نیست غذاتو گرم کنه. غذا سرد میشه. بیا غذاتو بخور. غذای گرم الان بهت نشون میدم. دیدی هوای گرم کلتو داغ کرده؟ برو اینجا میری یا نشونت بدم؟ برو تو ببینم. برو. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.